بیننده عزیز تلویزیون بهار و برنامه ریل استیت و بزنس با نعیم آرزو، السلام علیکم. امید است که صحت و سلامت باشین، هفته خوش رو سپری کرده باشین. بازم میمان خانه های شما عزیز هستیم. برنامه ما برنامه ریل استیت و بزنس می باشه، املاک شخصی، فروش املاک شخصی و تجارتی. دیگه این برنامه هر شب با ساعت 7 شام با وقت کالیفرنیا یعنی که لس آنجلس از طریق تلویزیون بهار پخش میشه یا به نشر میرسه. قسم گفتم برنامه زنده است، میتونین که با برنامه با تماس شوین. نمره تلفن ما روی پرده تلویزیون است، 760 908 32 29. تشکر. یک دقیقه میبخشین که من میره شیر کنم امرای عزیزا از روی طریق فیسبوک هم که عزیزا بذارن که زنگ بزنن. بسیار خوب. خب عزیزا در جا که هستین صحت و سلامت باشین. مارکت ریل استیت کالیفرنیا داغ‌تر شده. به اصطلاح خانه‌ای که روی مارکت میه دفعتاً برای خانه 3 نفر 4 نفر 5 نفر میه دیگه. عزیزایی که تصمیم خود گرفتن و جدی هستن در قسمت خریدن خانه و اینا یا املاک شخصی، املاک تجارتی بگیم، برشان هنوزم بهترین وقت است که قرضه خود برش اپلای کنن، یعنی که پری اپروف شون. پری اپرووال قرضه اولین شرط خانه خریدن، چه املاک شخصی باشه املاک تجارتی باشه، در قسمت اول بسیار مهم است عزیزا. دیگه همراه بانکایی که شما حسابای پسندازی دارین یا چکینگ یا سیوینگ دارین، همراه اونا با تماس شوین. بسیار آسان است. ازشان بپرسین که شما را فقط بگین ما میخوایم که ببینم با چی مقدار ما پری کوالیفای یا پری اپروو میشم. در این زمان خود کمپانی ما، کمپانی ریل استیت ما در کالیفرنیا که به نام کپیتال پراپرتی بروکرز است و کمپانی قرضه که البته همچنان ما داریم به نام ریلاینس بی فاندینگ می باشه. زویجان که بروکر کمپانی است، بسیار برای شما این آسان ساخته عزیزا که شما میتونین که اپلای کنین برای قرضه. مثلا اگه شما همراه ما با تماس شوین، چی طریق تلفن باشه یا فیسبوک یا مسنجر، ما فقط بر شما یک لینک ارسال میکنم، چی از راه تکست باشه چی از راه ایمیل باشه. شما فقط سر از اون لینک کلیک میکنین، راسن شما رو میبره در اپلیکیشن قرضه گرفتن. با شما در اپلیکیشن مثلا اسم و ولد و آدرس و تاریخ تولد، سوشال سیکیوریتی، اینا رو همه چیز خانه پوری میکنین. وقتی که همه چیز خانه پوری شد، بازی بعدن راسن شما رو میبره به صفحه دومی که در این صفحه مثلا میگه که تکس های 2 سال گذشته تان شما لود کنین. وقتی که تکس ها لود میکنین، باز مثلا حساب بانکی شما رو مثلا برای 2 ماه باید که استیتمنت های بانک خود لود کنین، همراه کاپی های آیدی تان، همراه
پیستابایتان که درآمد شما چقدر بوده برای یک ماه. البته بعدا هم از که خانه پوری شد لود شد بازی راسانی ایمیل میره برای زویجان. با زویجان تمام کاغذ های شما را اپلیکیشن شما را بررسی میکنه. نظر به او برای شما میتونه که بگویه که شما با چی مقدار اپروف میشن برای اخذ قرضه. دیگه دفعه بخیر که قرضه کارش پیش رفت، نظر به درآمد شما که سالانه درآمدتان چند است. البته قرضه که است عموما میشه که بنام یک نفر، دو نفر، سه نفر وش فرق نمیکنه. یعنی میشه که تا این بنام 5 نفر شما اپلای کنید. هرچی که درآمد شما زیادتر یا بیشتر می باشه با مو مقدار زیادتر شما اپروف بشین. هرچی که مثلا شما قرضدار کمتر می باشین مقدار اپرووال شما بالاتر یا بیشتر می باشه. دیگه در این زمان وقتی که همه چیزا مثلا خانه پوری میشه از طریق شما و تمام داکیومنت هایتان اپلود میشه، وقتی که اپلود شد بعدا زویجان بر شما در این زمان یک اتوریزیشن کردیت میفرسته که البته شما امضا میکنید که کمپانی ریلاینس بی فاندینگ اجازه داره که مثلا کردیت مرا رن کنه. وقتی که کردیت رن میشه برای زویجان معلوم میشه که مثلا فایکو سکور شما چند است. و نموز که اگر فایکو سکور شما مثلا از 700 بالاتر می باشه یا بیشتر می باشه شما بهره‌مند بهترین فیصدی ها میشین از نگاه فیصدی قرضه شما. اگر مثلا شما کردیت اسکورتان از 700 پایین می باشه مثلا 6.5% هنوز هم میتونید قرضه بگیرین. منتها فکر کنید مثلا اگر 7.5% می باشه اسکور شما، مثلا اگر ریت فعلی مارکت 7% 7.5% است و نمو ریت شما باشه. اگر مثلا اسکور شما زیر 700 می باشه 6.5% اینا شاید ریتان 8% باشه. دیگه بسیار مهم است که پیمنت هایتان، قسط های موترتان، حتی کرایه خانه تان، پیمنت های کردیت کارت، همه چیز باید آن تایم برسانید. چرا بسیار مشکل است که آدم کردیت بیلد میکنه یا کردیت آدم بهتر یا بیشتر بالا میره نمبرش. مگم بسیار آسان است که اگر مثلا شما یک پیمنت بسیار یک چیز جزئی مثل یک کارت هوم دیپو را یادتان میره فراموش میکنین و نمو فایکو سکورتان پایین میره، بخاطر که کمپانی هوم دیپو راپور میده برای کردیت بیرو میگه که مثلا اینی شخص یک پیمنت خود مس کرد و وقتی که شما مس میکنین وقتا با نقصان قرار میگیره. دیگه بسیار مهم است عزیزا با ما ایمیل کردن هفته گذشته میگن که نعیم جان آیا وقت خوب است که ما مثلا خانه بخریم، اقدام خانه خریدن نکنیم؟ یعنی دوستان این پروگرام راستن برای عزیزای ماست که مثلا از نگاه معلومات مارکت ریال استیت در کالیفرنیا مگرم معلومات میتونین مثلا شما در هر جایی که باشین استفاده خوب از این معلومات کنین، چی ویرجینیا باشه، ایست کوست باشه، نیویورک باشه. با طور عموم قانون، قوانین و گایدلاین قرضه و خریدن خانه یک چیز است. چی در مینسوتا باشین، چی در کالرادو باشین، چی در کالیفرنیا باشین، خب یکم که فرقای چیز می باشه. هر استیت مثلا در بعض ایالات امریکا شما خانه که میخرین از طریق یک وکیل میخرین، اما وکیل نمایندگی شما رو میکنه. مگم با کالیفرنیا مثلا باید که یک ایجنت داشته باشین مثل خود ما مثلا باید از شما نمایندگی کنم و ما مثلا امتحانات مختلف بعد از یک مثلا بسیار چی میگن درس خوانده و ترینینگ ریال استیت اینا رو گرفتیم، بعد از مثلا امتحان استیت گرفتیم که باید تو یک قسمتش لیگل است دیگه و اون چیزا رو آدم مثلا که یاد میگیره و امتحان میگیره. نظر به موست که ما میتونیم از شما عزیزان نمایندگی کنیم و نگفتن اما عزیزان ما یک چیز واضحه است که میدانیم که بعد از یک شخص ازدواج میکنه یک فیصله بسیار مهم در زندگی یک کس همیست که یک خانه میخره دیگه. این حالی که امروز یک ایجنت با تجربه خانه میخرین این بسیار رول داره عزیزا. براتون مهم است که هر کس که مثلا شما میخواین اگر شما نمایندگی کنه کار خانگیتون بکنین، حالا بسیار آسان از گوگل زلا میتونین که یک شخص مثلا دربارش معلومات اخذ کنین.
کسایی که مثلا برای ریل استیت ایجنت ها بهترین منبع سروی یا ریویو هایی که شده قسمت از یک شخص از طریق زلو میدنین. چرا زلو وقتی که یک شخص یک خانه را یک ایجنت مفروشه یا میخره، باز اتومات در زلو میره، یعنی کس نمیدونه ساخته کاری بکنه دیگه. خیر باشه عزیزا، دیگه میخواستیم که شب بخیر. در برنامه امشب میخواستیم درباره بعض مراحل خریدن یک خانه شخصی یا املاک تجارتی که چی چیزا مهم است در قسمت صحبت کنیم. در این زمان مرتنا نگذارین، میتونین که زنگ بزنین پرسان کنین هر چی که شما. اگه یک شخص سوال داره، همین سوال شاید 10 نفر داشته باشه. من میالا در فیسبوک میبینم که از طریق مسنجر ماشاءالله بیننده زیاد هستن، لایو برنامه رو تماشا میکنن. یک سوالی که مثلا فکر کنید که این سوال کوچک یا بزرگ نمی باشه، هر سوالی که باشه میتونین که زنگ بزنین پرسان کنین. اگر مثلا ترس دارین که فعلا میگن نه چطور ما یک اقدام کنم، یک قدم بگذارم که من خانه بخرم، عزیزا اید وقت از با انگلیسی بگیم که early نیست یا زود نیست که شما خانه بخرین. با معنای عزیز که اگر مارکت اگر چه ریتام بالا می باشه یا هر مشکلاتی که داشته باشین، اگر شما حرکت کنین خداوند برکت میکنه، براتون کمک میکنه. اما اقدامی که شما میکنین دیگهش در گردن ما میتونیم براتون کمک کنیم. فکر نکنین که اگر شما صبر بکنین شاید که 3 سال بعد مارکت براتون بهتر شه. اکونومیکس، اقتصاد 101 یا 101 است. بسیار در مراحل ابتدایی ما شما میفهمیم که نظر به مرور زمان انفلیشن بالا میره، قیمت ها بالا میره دیگه. از این که شما مثلا خانه کرا میکنین پولتان در او مندازین، بسیار به نظر من اشتباهی بزرگ است. اگر مثلا شما نمیتونین که مثلا کوالیفای شوین که یک خانه شخصی رو فعلا بخرین، خیره، ضروری نیست که شما 8 لاک رو پک خانه بخرین. میتونین یک کاندو رو بخرین یا یک تاون هاوس رو بخرین. مثلا تاون هاوس یا کاندو مثلا میشه با قیمت های 4 لاک 4.5 لاک در جنوب کالیفرنیا، چی سان دیگو باشه، چی اورنج کانتی باشه، در اونجا بخرین. یک همشهری ما به ما زنگ زدن، پروگرام گذشته رو دیده بودن، درباره مسئله 1031 اکسچنج صحبت کردن. 1031 اکسچنج یک قانون است، یک ماده ریال استیت است البته، که عزیزا مثلا اگر شما کسایی که مثلا 2 خانه یا 3 خانه دارن، یک خانه شخصی خودتان است به طور مثال، و اگر مثلا شما یک خانه دیگر دارین برای سرمایه گذاری خریده بودین، شما میتونین که اونو خانه را اگر بفروشین، مثلا فکر کنین شما اون خانه را میخواین بفروشین، یک چیز بهتر بخرین یا یک 2 یونیته یا 3 یونیته را بخرین. یک چیز واضحه است، اگر شما 3 سال پیش رو خریده بودین، وقتی که سرمایه گذاری میکنین، اگر قیمت نفع از او بیشتر شده باشه یا بالاتر رفته باشه ارزش خانه، وقتی که شما رو میفروشین باید که یک مالیات یا تکس بپردازین برای IRS. منتها اگر شما 1031 اکسچنج میکنین، با معنای عزیز که شما برای IRS و برای حکومت میگین که ما این خانه شخصی خودم بفروشم، ایوازش یک خانه بزرگتر یا 2 یونیته یا 3 یونیته بهتر میخرم، وقتی که میخوام سرمایه گذاری کنم. در اون زمان شما 1 قران تکس نمیپردازین. یکی از بهترین آپشن است که آدم تکس نپردازه برای حکومت. مدت تنهایی برای خانه چیز تک سرمایه گذاری است دیگه. Also, I'd like to welcome everybody. I want to say a few words in English. Thank you for tuning in. Everybody who's watching right now live on Bahar TV, Facebook Live, and YouTube. This is a TV show for real estate and business. We could talk about, if you want to start a business, whether it's starting a driving school, starting a restaurant, whatever you want to discuss, please feel free to call and contact, and we could have a conversation. I'm not saying I'm an expert, but I've been around enough to have opened a few businesses, successful businesses, and done real estate for about 15 years. So I could at least shine some light if you're having some
a cloudy mind or perspective whether you should do it or not. It's always better. They're saying there's strength in numbers, دوست عزیز. So عزیزا باید راه کردم که بهترین کار آدم میتونه مشوره کنه درباره اگر یک بزنس بازی میکنین یا میخواین که خانه بخرین. So feel free to call and talk about it. دیگه عزیزا میخواستم که امشب صحبت کنیم درباره وقتی که شما مثلا داخل کانترکت میشین و هفته دیگه کمک درباره request for repair صحبت کردیم با معنای ازی که درخواست ترمیمات. فکر کنید شما خانه رو میخرین کانترکتان مثلا آفر شما قبول میشه. وقتی که آفر شما قبول میشه یک چیز واضح است که مرحله بعدی از او انسپکشن است. وقتی که انسپکشن میکنین مثلا همو انسپکتره که میآید مثلا او از بام خانه گرفته تا برق خانه تا جایی که دیده میتونن نلدوانی تمام فکسچرها مثل فاسیتس شاور هد این کل چیزها رو بر شما چک میکنه که ببینه چطور است پرشر خانه. باور کنین عزیزا که همونطور که یک انسان فشار داره وقتی که حرف یا مضمون میره سر پلامینگ یا نلدوانی یا لوله کشی خانه همین خانه اوش یک فشار داره و این فشار از این از نگاه PSI میجر میشه. اگر فشار او خانه شما بالا می باشه چانس کفیدن نلا بسیار زیاد است که اگر نل میکفه یک چیز واضح است اسپشالی در داخل امریکا بالخصوص بسیاری دیوالا اینجا دیوالای درایوال است چونه است. اگر خدا نکرده نل میکفه این بسیار پرابلم کلان میشه. نه تنهایی که تمام دیوارای شما از بین میره بخاطر که او بیخ بالا میره و چیز واضح نه و همین تمام سقف و فلورینگ یا خانه از بین میره. سو از اون نگاه همین واتر رگولیتر میگن واتر رگولیتر خانه عزیزا این فشار خانه را کنترل میکنه پایین بالا و اگر شما در یوتیوب هم برین چک کنین بسیار مهم است که برتانی اونام توضیح میدن که فشار او بسیار مهم است. مثلا PSI خانه باید بین 40 و 65 باشه. ما یک خانه رو روز بسته کردیم برای عزیزای ما وقتی که آمدن انسپکشن کردن 3-4 هفته پیش فشار او از این خانه عزیزا 130 بود. این مثل عزیز که خدا نکرده فشار یک شخص با 200 اینا برسه و 200 که رسید یک چیز واضح است که خدای نکرده کس استروک میکنه یا حمله مغزی میسره کس. یعنی سیم سیچویشن همین سیچویشن برای خانه میشه عزیزا وقتی که فشار او بالا می باشه وقتی که نل کفید و تمام نلا اینی نیست حالا از آهن نمی باشه نلا سیستم های نو برامده به نام پکس و چیز پلاستیکی اینا می باشه. سو از او خاطر بسیار مهم است عزیزا که فشار او خانه تان متوجه باشین او رو متوجه باشین. دومی که این مسئله همین جاین باکس برق خانه بسیار مهم است عزیزا. بعض خانه‌ای که قدیمی تر می باشن ما دیدیم که در برکت های که در داخل مثلا یک جاین باکس برق می باشه سیستم میکی ماوس میگن یعنی که هر کس که صاحب خانه بوده یا همون نفر هندیمنه که مثلا سر برق خانه کار کرده این واضحه که در یک برکت یک لاین بند کرده باشن دو تا لاین سر با سر بند کردن که یعنی که دو چراغا یا گروپای دو تا کار بده و این بسیار خطرناک است عزیزا. ساکتای خانه تان بسیار مهم است. مثلا از نگاه ریل استیت در کالیفرنیا قانون است که در آشپزخانه و تشناب یک سیستم به نام GFI میگن. ساکتای است که خدای نکرده مثلا فکر کنه که این ساکتا سوچکا داره. فکر کنه که شما مثلا شاور گرفتین میایین که موهایتان خشک کنین همراه مو خشکان نه و همین مو خشکان خطا میخوره و در این زمان دستشوی او مفته و اگر دستشوی او مثلا خدا نکرده او میباشه این بسیار چانس است که یک کس برق بگیره. خدا نکرده اگر برق بگیره دیگه شما میفهمیم که
کار خوب نیست، صدمه زیاد میبینیم یا هر کسی که باشه. از اون نگاه باز اینا از این نگاه یک ساکت های جی اف آی است. سیگنال اگر آشپزخانه شما اگر جی اف آی سویچ می داشته باشه، با مرور زمان که مثلا خدای نکرده همین موی خشکان یا یک خانما برای حلقه کردن موی خود چی استفاده میکنن، یک چی میگن هیر رولر میگن، او مثلا در اون مفته همین علال حساب امو سوچک طرف میپره فیوز گل میشه ساکت هایتان، یعنی سیف میباشین دیگه. این بسیار مهم است. عزیزا او بسیار مهم است. مسئله سموک دیتکتور، ما بسیاری دوستای ما رو خانهشان رفتیم دیدیم که مثلا وقتی که بیتری یک سموک دیتکتور، عزیزا سموک دیتکتور هایی است که مثلا اگر ببینید بسیاری ما میفهمم که شما اصلا میفهمین، برای بعضی کسایی که شاید بگن که واتس سموک دیتکتور یا آگاهی نداشته باشن، همین دیتکتورهای گرد است که مثلا دو چیزایی دیتکت میکنه، یکی دوده و یکی دیگه به نام کاربن مونوکساید دیتکتور که کاربن مونوکساید ما شما گاز کاربن مونوکساید با چشم دیده نمیتونیم. ما متاسفانه سناریوهای ما شما شنیدیم که خانه ها مثلا آتش شده و سموک دیتکتور و کاربن مونوکساید دیتکتور کار نداده، خدا نکرده دود همون شخص یا فامیلشان کس از بین برده دیگه. هم بسیار مهم است عزیزان. سرزمین شب باید کلتون بخیر چک کنی خانه تان ببینید که سموک دیتکتور دارین. بعضی وقتا ما دیدیم که بعضی وقتی که بطری سموک دیتکتور کنه میشه یک صدای بیپ بیپ میکنه و یک صدایی که مثلا چرچرک کنه آدم آزار میده و ما دیدیم که عزیزا بیخی واسه که بطری رو عوض کنن بسته سموک دیتکتور کشیدن. این خرابترین یک کار است که آدم بکنه. So make sure you don't do that. Do not take the smoke detectors apart or separate it from the ceilings. امور برین هم گروپ چیز بطریگاکاش برش بخرین از هم دیپو، شاید یک ساعت تنه بگیره، پس امور کنک کنه زیدا. خب برنامه بازم براتون قسم بگتون برنامه زنده است. بیاین که یک بریک کوتاه بگیریم. از همکار تکنیکی خواهش میکنیم که بریم سوی یک آهنگ، بعدا میایم در قسمت دوم پروگرام بازم صحبت میکنیم. میتونید که زنگ بزنین، برنامه زنده است 760 908 3229 یا میتونید از راه مسنجر هم مسیجایتان رو بفرستین عزیزان. با ما باشین.
خب عزیزا آهنگ تماشا کردیم. تشکری میکنیم از همکار تکنیکی ما. اگر عزیز ما مسیج کرد برنامه چی است، برای اولین ما برنامه رو تماشا میکنن. برنامه ریال استیت است عزیز ما، درباره ریال استیت و یعنی که خرید و فروش املاک شخصی و تجارتی، البته در امریکا. منتها مسائل یا مضامینی که ما درباره صحبت میکنیم، اگر شما در اروپا هم زندگی میکنین، هر جایی که زندگی میکنین، خدا کنه که بتونین که بهره مند شوین از این نگاه، از نگاه ریال استیت درباره معلومات که صحبت میکنیم. یک دو سه اعلان عزیزان، چون که آهنگ اول تماشا کردیم. فردا شب بخیر، کنسرت عزیز جان مهریار، برادر خدا بیامرز رحیم جان مهریار، در شهر مقبول سندیگوست، البته در رستوران سفرانو. اگر وقت دارین بیاین، بخیر، خوش آمدین. کنسرت مقبول است با باند جالب موسیقی زنده. در این زمان عزیزان فراموش نکنین که قسمی که در برنامه گذشته صحبت کردیم، یک قرضه که از طرف، البته عزیزایی که در کالیفرنیا زندگی میکنن، یک قرضه که حکومت کالیفرنیا در قسمت کسایی که فرست تایم یا خریدارای بر اولین بار در مارکت می باشن، براتون به مقدار 20% کمک میکنن. که البته اگه شما مثلا پول ندارین برای داون پیمنت، میتونین که از این پول استفاده کنین. 20% بهترین یک مقدار داون پیمنت می باشه. و شرایط از این طرز عزیزا که وقتی که شما خانه را در آینده بفروشین، باید که این پول پس برای حکومت بپردازین و در عین زمان 20% از نفع یا فایده که شما در خانه تان کردین. البته مثلا در گذشته در آینده فکر کنین که خانه تان مثلا فعلا خریدین به 6 لک، خانه میره به 9 لک. اگر یک 4-5 سال بعد اینو بفروشین، از اون 9 لک 20% فایده را باید پس، یعنی از 3 لک را 20% باید پس برای حکومت بپردازین. یعنی از هیچ کده بسیار خوب است برای کسایی که شاید کار داشته باشه، بار داشته باشن، کاروبارشون صحیح باشه
و کردیتشان خوب باشه بگه که نعیم جان ما توان داون پیمنت نداریم که پول پسنداز نداریم دیگه، اینی بر از اون اشخاص است. بسیار آسان است، فقط شما باید پری اپروو یا پری کوالیفای شین و آماده باشین. وقتی که این کلکین چانس یا اپورتونیتی در تاریخ 5 اپریل باز میشه، اما وقت است که شما باید امرای ایجنتتان یا مشاور ریال استیتتان آمادگی داشته باشین که آفرتان رو بگذارین و از این پول استفاده خوب کنین عزیزا. Very easy money, Aziza. So I'll say it in English too. There's a program that the funds are being provided by the state of California for first-time home buyers. If you're a first-time home buyer, you could take advantage of this money. You can pay 20% down, buy your home. When you sell the home, 3, 4, 5 years down the road, you pay the 20% back. Also, they take 20% of your profit. Magaram, اگر نفروشین خانه there's a chance maybe اگر خانه رو نگاه کنیم برای 10 سال 15 سال عزیزا شاید قانون تغییر کنه که پول از شما پس نگیرن. So عزیزایی که جدیستن I would say take advantage of this عزیزا. باید براتون یادآوری میکنم یک چانس بسیار طلایی براتون برابر شده. به نظر من بازوترین فرصت امرای اگر میخواین امرای بانک خودتان صحبت کنین، اگر باز فارگوس، چیسس، بانک اف امریکا، تمام از این بانک ها بر شما قرضه میتن برای خریدن املاک شخصی یا تجارتی برای ریل استیت. So take advantage of it. دیگه ادامه میتیم عزیزا درباره بعض مسائلی که بسیار مهم از قسمت خانه خریدن. وقتی که مثلا شما داخل کانترکت می باشین که وقتی که انسپکشن میشه چی براتون مهم است؟ یک چیز مهم بسیار عزیزا بام می باشه، به خاطر که بام به خانه مثلا وقتی فصل باران می باشه بسیار آسان است براتون معلوم میشه که یک خانه شاید لیک کرده باشه، شاید چت خانه مثلا یگان لکه ها باشه. اون روز که شما میفهمید که مثلا خانه لیک کرده. So مثلا بام چند نوع مختلف است. یکی مثلا تایل می باشه که مثلا از تیکر ساخته شده یا مواد تیکر یا مواد خشت باره میگن و بعض بامبا حتی سمت جور شده. یعنی بامبا دوام میکنه مثلا برای 50 سال تا 60 سال کدام پرابلم نمی باشه، به شرطی که مثلا بعض تایلایش نشکسته باشه. بعض خانه است که مثلا وقتی که خانه رو مثلا برای موریانه چک میکنن از اون خیمای بسیار بزرگ میزنن عزیزا، وقتی که همو کارگرای یک کمپانی بالا میشه بالای بام بعض از تایلا مشکنه، تایلا که شکست چیز میشه. باز یک زنگ آمد. Hello, it's NAIM ARZO, Real Estate Business Show. Go ahead. Hello. I thought it was your voicemail. Sorry, it's Alan. Hey, Alan, how are you? Hey, how's it going, buddy? Yeah, Alan is actually one of my clients. I'm live on the show. You know, Alan, go ahead. Maybe you could say hi to all the Afghan folks who are watching the show. You're live on the show right now. They can hear you. Awesome. I would love to. So my brother Naim and I, we just closed a very big deal. Took Naim a lot of effort, and it took us a lot of time really for a home sale. But you know, when all of a sudden was done and the dust settled, we prevailed. That's right. And it took 3 different buyers, and the first 2 were stodgy and wanting so much money off. But Naim, he stuck to his guns, and we closed the deal this week and made some money. And I can't say enough great things about my dear brother Naim. He really set us up. Melissa and I are set, and so much so I'm elated. I went out and bought a brand new truck today. Naim, congratulations. Yeah, and I'm taking you out to the best dinner that you've ever had in your life. Oh, you want. That's so nice. You name it, dude. I don't care if you want to go to the Ritz-Carlton. I don't care where you want to go. You pick. I buy. Alan, on me. Alan, thank you very much. Why don't you maybe, like, since you mentioned to everybody that we went through a couple of different offers, tell us about some of the challenges we had. This is good to hear this from you. And what should people look out for so they don't make, it's easy to get an offer and accept it. But let's talk about some of the challenges we went through
What did you learn from that? And I know you come from a background of lending and sales, so please, anything you want to add, and then how did we deal with that? So maybe you could shine some light on that. Well, I'll tell you the first thing. The main thing in that business, and even if you're a buyer or a seller, I think even more so as a seller, you're trying to hit a certain goal. Right. And everybody in our world has their own, what's called a paradigm, their own vision of, you know, hey, I want this amount of money, but maybe the house isn't really worth that much. But Naeem's so good, he figured out our house was worth what we wanted to get. And we ended up getting it. It took a little bit of effort, a little extra effort. Well, actually, a lot of extra effort. We're still. Oh, by the way, while I've got you, Naeem, I'm getting rid of that thing tomorrow for sure. Danny's going with it. He has to go with a guy. Okay, but the first buyers wanted a bunch of money off, way too much. Second buyers, they dragged us to the very end, thinking, you know, as sellers, we were making quite a bit of money. You know, praise God, and we all three of us, my wife and I and Naeem, we just said, well, let's just wait. Let's wait, and we did. And we continued to make the house payment and pay the water bill, and it was very tight. Money was getting tight. For certain, for, you know, Naeem, he's counting on a paycheck too. He's got kids and his wife and his houses and his stuff to pay. Money's tight right now. That's right. So there's a lot of things going on simultaneously, but I guess the end game is you're going to have to be patient sometimes, but that patience will pay off. Alan, let's see how that paid off for you. We could explain to the viewers that we got excited because we got an all cash offer, right? And sometimes, friends, cash offers are not the best offers for the sellers. I mean, we got a cash offer. These guys were like, hey, you know, we can close in 14 days the transaction. And they waited right till about the 12th day. And then they picked on some minor stuff, you know, that they wanted like $60,000, $70,000 reduction. And I was like, no way. Right. And then I know, Alan, you and your wife, you guys were about to say, let's do it anyhow. But I was like, no way. I'm not going to see you guys. And look, we waited. They said patience is a virtue. And the same thing happened with the second buyer. But with the third one, we were actually able to get you $100,000, almost $100,000 more. Exactly why I bought a brand new truck today. Perfect. But I love it. Congratulations. You'll see it. Congratulations. But like you said, but I'm getting and not to dissuade anybody from taking a cash offer, but I think they're prudent people. They have the money, and they figured they would just wear us down. Sure. All three of us, including my children. Yes. I mean, children couldn't be in the house when they're doing their multiple inspections and having roofing guys come and picking up. I mean, the house is 26 years old. It's not brand new. Right, okay. Right. So that was my thing. And Naeem actually sold us the house. So he knew the house. It's a beautiful, I mean, the location alone is worth the money. Sure. You can do whatever you want with the house. Sure. And I knew, and I think Naeem knew that the purchase was a good price. We got a fair price, and we knew we were going to make money on it one way or the other. And if Naeem probably had the wherewithal and had the hindsight and could go back in time, he probably would have bought it. I would have. And made the profit that my wife and I got, and that's going to come back to Naeem, because I'm going to send him more business, and I'm going to give him more business. Thank you, Alan. I appreciate it, man. No, totally. I've been talking you up since we closed. I mean, I'm going to be prudent, and Naeem and I will work together again as we have in the past, and had some success. And it's like Naeem said, it's that perseverance that as a buyer or a seller, or even if you're in the industry yourself, you're a real estate agent, or a mortgage broker like I was. These things pay off, and Naeem's the testimony of it all. I threw him a deal when I left the industry. I got in 2008. I threw Naeem this deal, and 4 lenders, 4 different, and not just categorize people, but all 4 of these people were from Russia, broken English. I worked on the deal for like 4 months. I went to the home in Ramona, beautiful home, but it had 4 different lenders, and the short sale happened, and the property got devalued, and all 4 of the owners wanted out. So I said, okay, I'll try to get you out. So I've been calling 4 different banks. The file became about half a foot thick,
literally. That's how much paperwork and phone calls. And I left and I go, Naim, brother, do what you can, dude. I'm done with this. We made it happen. Lo and behold, I start selling cars. Months go by, maybe a year, and here comes up Naim and goes, hey, buddy, he finds me at the car dealership I was at. Hey, we started calling it the Russian deal. It was all Russians just for short because there was 4 different names and we just nicknamed it. And Naim goes, I closed that deal. And he goes, I didn't make a lot of money. And he pulls out 2 crisp $100 bills out of his wallet. And he's meanwhile driving the crappiest car you've ever seen in your life. And then he goes, he knew my son since he was a baby. And he said, you know what? One more for Ian. He gave me another 100. He gave me $300. Aww. And when Naim did that, I go, you were already my bro. I already loved you. You didn't even need to do that. Too. But the thing was, Naim did not even need to do that. It was that one little thing said, all right, I'm going to get Naim back. So I ended up calling him when I wanted to buy a house. I had the money. And we picked a house, which didn't take a whole lot of time. I think he would agree the purchase was about 100 times easier than the sell. Oh, yeah. So the sell, the purchase was like, 3 weeks or a month maybe, only because we were dealing with B of A, which is that's a whole nother ball of wax. But whatever the case, it comes around, goes around. I'm going to style out Naim. He's going to get it's going to come back to him in a good way. I promise that. Thank you. And that would be, I guess, my, while I have all of your ear, that would be my best thing is to just stick to your guns and persevere and, say your prayers and just be a good person like Naim is, obviously. And the good always comes back to the good people. And it certainly has blessed me and my wife and my family many times over. Yeah. So thank you, Alan, for all the kind words. And you're a great guy yourself. I appreciate the opportunity to represent you guys, and you've always been a great friend, and looking forward to more transactions and good times, man. I appreciate your call. I know you called to say hi. Yeah, so we did this. Let's just do it again, like 10 more times. Yes. And then we retire. There you go. Yeah. All right, brother. Stay in touch. Thank you. I'll call you. I appreciate it. Hey, see, you called out of the blue. You became part of the show now. So okay, cool. Thank you for the kind words. Pick out your favorite restaurant and then give me the day and the time. I'll come and get you. All right, Alan. Khodafis. Okay. Thank you. Take care, man. Talk to you later, brother. Bye-bye. Okay, bye. Bye-bye. عزیزا یکی از مشتریایی بود که خانه‌اش فروختیم. بسیار آدم خوب است، امریکایی است البته. بسیار خوش شد. اولین آفر که آمد وقت خانه‌اش لیست کردیم، اولین آفر نقد بودک. وقتی که مردم آمدن خریداران انسپکشن خود کردن، اگرچه خانه را در کانترکت داشته بود که عزیز، یعنی که ما هیچ برای ترمیمات اینا ما گفته بودیم که ما هیچ براتون پول نمیتیم. اینا گفتن درست است، مگر میاد دفعه انسپکشن خود کردن، خانه چند تا بمب تیکرای بمب اینا شکسته بود، تایلایش. اینا چیز کردن که باید برای ما 75,000 قیمت خانه را پایین کنین. اینا میخواستن این کار بکنن، مگر ما نمانده باشن. گفتم چرا؟ اصلا نه. باورشان نمیامد. میگفت که حالا ما میخوایم خانه خود بفروشیم، 75,000 خیر باش کردیت میتیم، بخاطر که دستشان بسیار بند بودک. ما نمانده باشن. آفر دیگه آمد، باز هم یک کار شدک. این دفعه گفتن که 100% ما خانه را میفروشیم. نه، یک ذره گفتم حوصله کنین، بخاطر که حالا مارکت تغییر کرده عزیزا. خانه مثل طلا و طلا. همون بود که آفر سوم که آمد، ما تانستم که چون که ریتا پایین آمد، خانه مارکت کمک بالاتر رفت، ما تانستم برشان 90,000 اضافه تر بگیرم برشان. حالا گونه 90,000 برشان زیادتر آمده. امروز این مرد رفته بر خود یک ترک نو خریده. حالا زنگ زد بر ما تشکری کنه، متوجه نبود که ما برنامه زنده. با هم تلفنش جواب گفتم بیایی که چی فکر میکنه، چی میگه، مگه ما شنیدن همه چیزا. یک تلفن دیگه داریم. بله، سلام علیکم. برنامه ریال استیت و بزنس با نعیم آرزو، بفرمایید. سلام علیکم آقای آرزو. اولتر از همه سلام خدمت شما دارم و خدمت بیننده‌های تلویزیون بهار. قربان شما. شما بخیر. فرید جان هستید؟ فرید فرید جان همکار همیشگی، یک
چند هفته است که هیچ معلومت نیست کجا هستین شما؟ آقای آرزو چونمی یک چند هفته میشه موو میکنم از یک منطقه دیگه رفتم بخیر. یک کمی که مصروف بودم. یک زنگ میزن همراه شما کمک میکنیم. ممنون، تشکر دیگه شما همیشه چیکار پس فری جان ناگفته نمونه که ماشاءالله یک بچه یا مرد زرنگ استی خودت. من معتل هستم که یک بخیرم چی میگن I'm waiting for the perfect deal برات. خب هنوز چیزی نامده، ما از یادم هم نرفتی که برای میخوام که بخیر میخوای که یک چی میگن از نگاه سرمایه گذاری براتون یک چیز صحیح رو میپالم که بخیر آمد برای خودت و دوستت. از یادم نرفتین دیگه، میخواستم خبرت یادآوری کنم. دیدم برنامه شما یک چند دقیقه پیش از وظیفه آمدم، دیدم که شما درباره لونا گپ میزنین جان. گفتم بیشتر معلومات بگیریم درباره لونا. گفتم آقای ارزو چون معمولا همین افغانایی که تایمی چند یعنی تایمی 7-8 سال آماده زیادتر همین طریقه لون گرفتن و یک بیزنس شروع کردن، چون میفهمیم که یک سرمایه به کار داره که آدم شروع کنه و اگر از اکثریت بدون بلد نیست چه قسم لون بگیره و از کجا شروع کنم. و زیاد دوستایی دارم که اینا گفتم ما مثلا چون میفهمیم خانمای افغان در کل چون در افغانستان مثل اینجوری در کل اونا آشپزی زیاد کردم، دیگ پختن خوب یاد دارم، بازمی بمی چیز زیاد علاقه دارم. از می فامیلای دوستا افشارتی مکسته خوشحال میکنم خانمای اینا چون دیگه خوب پخته میکنم و چی میکنم غذای متنوعی اینا علاقه مند به رستوران هم و اکثریت ازم میگه ما چه قسم شروع کنیم چه قسم لون بگیریم. اگه در این بخش ما یکم معلومات بدیم امروز. چرا نه؟ پری جان به نظر ما داشتن رستوران همه موفقیت‌های خود داره، همه چالنج‌های خود داره. نه متا هیچ کار میگه به زحمت راحت نیست. نه درست. بهترین ایدیاز به نظر من اگر همو کانسپت یا ایدیای رستوران برامو انوایرمنت یا محل که شما میخواین رستوران آواز کنین بسیار رول داره. مثلا اگر شما متوجه باشین بسیاری شاپینگ سنترها نه واز میشه یا باز میشه، ما دیدیم که یا یک سوشی هاوس واز میشه یا یک نان تایلندی واز میشه نه و مردم آموخته شدن، بسیار یک کانسپت موفق میباشه. ما اینا ماشاءالله دیدیم که نامخدا در الکهون مال افغانای ما اینا دوستایی که نه آمدن تا بالا که من میبینم فری جان اگه اشتباه نکرده باشم 4 رستوران واز شده نه کابل گرین که افغان رستوران بخیالم قندوز یکی دیگه هم از بخیالم یکم همین تقریبا هفته پیش باز شد به داونتاون باز شد یک بچی از بچه های ایران هست به نام استانبول چی هست ماشاءالله نه باز شد من داونتاون گرفته. همه قسم زیاد علاقه مندم همین خانوما به خصوص مگه چون رستوران کار شخصی خودمونه با خود کار میکنیم همه چیز میفهمیم ما مجبور نیستیم که بریم دیگه جا کار کنیم چون یکی مسئله دیگه اینه که اینا انگلیسی از کسایی که یکسان میگذره از آدم هر قدر هم تلاش کنه باز انگلیسی آدم 2 ساعت نمیشه که مثلا به وظیفه‌ای که خودم میخوای گرچه کار یاد دارم سیستم یاد میگیرم اما زبان مشکله. زبان مثلا از سن از 30 و 35 به طرف شد هر قدر بخوانی نمیتونی چیزی که یک طفل مثلا طفل ما وقتی که ما آمدم همین طفل کلان ما 5 ساله بود بعد از 4 ماه 5 ماه یک انگلیسی گپ میزد که هیچ فرق از با خارجی نمیشد. ما ویدیویشو دارم ماشاءالله. فری جان و ایام بسیار مهم است که قربانش هم خداوند رستوران روزی است نه یک چیز به نظر من بهترین ایده است. منتها اگه آدم بتانه که بعض رستوران ها هست که مثلا یک بزنس 1 سال اولش امتحانی است معلوم میشه که در 1 سال یک بزنس موفق میشه یا نمیشه نه از این که عزیزا از صفر شروع کنن اول پرسان میره درباره صحبت کنیم و درباره قرضه یاشون میایم صحبت میکنیم جای را پیدا کنه عزیزا که مثلا یک رستوران باشه که خدای نکرده اگر موفق نمی باشه او را با قیمت ارزان بفروشن و دومی که همین اجازه گاز و یعنی ونتیلیشن رستوران اینا کار آسان نیست فری جان. اگر آدم یک رستوران پیدا کنه که مثلا خدا نکرده نمبرایش موفق نمی باشه
اونو تو یک رستوران اگه بگیرین ولو که یک ذره پولش بیشتر باشه یا قیمتتر می باشه، نظر به که از صفر شروع کنین بسیار بهتر ایده است به نظر من. دیگه یا بعضی کساست که خوش دارن که از صفر شروع کنن. از صفر که شروع میکنی فری جان، تو باید بری مثلا همین لایسنس گرفتن ازی، همراه کل وسایل اینا ازی، هیچ که نگیره 3 الی 9 ماه میگیره. سینا وقتی که شما وقتی مثلا فکر کنه که خود یک جای میگه نه اینجا برام یک جای پیدا کنم، ما میخوایم که یک رستوران باز کنم، نه مثلا نه یک جای برات پیدا میکنم تا که لندلورد یا صاحب از او بیلدینگ بر تو اجازه از او میته، باز تو باید بری مثلا او از نگاه ونتیلیشنش یک پرمیت بگیری از سیتی، پرمیت خود غذا گرفتن اینا دیگه می باشه و اینمی یک ذره بسیار کار آسان نیست، مشکل است. اینال در این زمان اگر یک رستوران وقت اونجا بوده بسیار آسان است. تو فقط میگی که ما من رستوران دارم، کدام گپ نیست، فقط شاید که هم کنسپت نان تغییر کنه، نه مثلا شاید رستوران نان برچی بگیم پیتزا فروشی بوده باشه، داخل روز چی پیتزا باشه چی یک دیش دیگه باشه، خودت هم نان پخته میکنی وام میکنه، همون داش داره، داش نانپزی داره اینا، یعنی بسیار یک ترانزیشن آسان تر می باشه. یا جانا نظر خوبیه. یک نکته بسیار مهمه شما چی کردین تذکر دادین، چون زیادتر دوستان میگه ما از صفر شروع میکنیم. صفر قسمه که شما گفتیم یکی مسئله لایسنس گرفتن اینایه و دیگه مسئله اینه که مشتری دو موضوع اینجا مطرحه و مصارف زیاده داره، چون مجبور هستی که وسایل نو بگیری. دیگه قسمه که شما گفتیم وسایل خوددار و رستوران همه چی رو داره، مشتری تقریبا داره یک چند فیصدی. بینال در قسمت دوم فری جان درباره قرضهای مختلف میشه که صحبت کنیم. اگر خود یک رستوران باز میکنیم، مثلا بعضی کساست که مثلا پیسه نقد دارن، اگر پیسه نقد آدم نداشته باشه، راه دیگهش نمیست که مثلا اگر خانه داشته باشی میتونی که یک اکویتی لاین کردیت بگیری سر خانه، نه از اون میتونی پول بگیری. و بعضی وقتا از خود بانک‌ها براتون قرضه میته برای small business، نه یا SBA که میگن Small Business Administration، از وام میتونی قرض بگیری. راه مختلف داره. بعضی وقتا ما این نظر میتونم به خدا که آدم پارتنر شه همراه یک کس دیگه. یک پرابلم از امریکا یک مملکت است که چون که سیستم امپریالیسم است، هر کس میگه من که ببینیم مثلا میخوان که برای خود باز کنن، مگم باور کنین به نظر من سیستم جوینت ونچر میگن، یا یک تیم یا یک 2 نفر 3 نفر که شریک میشه، چی اگر خانه مثلا میباشه برای بزنس، اگر رستوران میباشه، با شرط که امی تمام چی میگن امو standard operating guidelines که میگن اما چیز هم تو کلیر به اینه که تنها ما شما در وطن ما یک قول نه، و قول آدم سوالی بیدم چیز اینجا چیه سند است. این حالا در این مملکت ما که میبینم مال تغییرات از ایناست، خدای نکرده نشه که دوستی شما به خاطر یک سرمایه گذاری از بین بره، نه به خاطر که پول خراب چیز است. میگم money is evil، همه پیسه بهترین چیز است، همه بسیار مشکلات در میان میره. از اون نگاه بهتر است که امور آدم یک اگریمنت نشته کنه، بسیار مقبول که یعنی 50% صاحب بزنس خود هستی، 50% مستم، اینی وقتای افتر خودت کار میکنی، اینی وقتا رو ما میکنم. نمیشه که باز مثلا تو بزنس یک کس باز کنم برای یک رفیق خود و یک رفیقش بره 5 روز اوبر کار کنه یا کار کنه برای 1 ساعت شو بیایه، در آخر روز هم پیسه نفک اینا میکنن و نه نیم شو باز تو رایش نیست، نه هیچ اصلا فیر نباشه. اینی چیزاکای کوچک به نظر من از اول عزیزا باید صبر سرزی باید فکر کنید، چرا خدای نکرده اگر بزنس ناکام میشه و بسته میشه، اینا فکر کنید که نام هر دو اشخاص در کانترکت لیست اگریمنت می باشه، باز خدای نکرده کردیت هر دوی شما خراب میشه، از بین میره. چرا کردیت جور کردن بسیار مشکل است، از بین رفتن کردیت بسیار آسان است. بس پیشتر در اول برنامه گفتم که اگه آدم یک پیمنت کارت هم دیپوی خود نمیرسانه، یک پیمنت یک کردیت کارت با بسیار آسانی پای کوسکور شما پایین میاد و نموز که براتون مشکل میشه که یک فیصدی خوبه بگیرن وقتی شما قرضه میگیرن. آفرین جان. درسته. تشکر. دیگه تبریک میگم برای عزیز ما که رستوران خود باز کردن در داونتاون
چون به ایده فکر کردن به خاطر کمیال. اگه شما فکر کنین ترکیه بسیار یک بسیار مشهور است میال ترکیه در کل جهان. مردم میرن برای سیاحت، برای ویکیشن اینا نه. سو استانبول اگه مردم بشنه چشمایشان باز میشه دیگه. ناله شاید بعض نان از این افغانیان باشه، شاید بعض قسمتش دونر کباب باشه، ترکیه باشه. اونو نام بسیار مهم است. حالا ما دیدیم بسیاریا که مثلا رستوران های میدل ایسترن یا باز میکنن میگن مدیترینین فود. همین خود مدیترینین با گوش امریکایا یک صدای جالب داره پریجان. خوششون میگن او حالا که بهترین آلو میباشه و سالاد میباشه و از اون میباشه از این میباشه، از این که مثلا بگن که اوه نان شاید افغانی باشه دیگه. نه به نظر من اگر نان تا افغانی هم میباشه کوشش کنین یک نام بگذارین که مردم از هر جای بیان. یک دفعه که مزه نان شما دیدن معلومه در قندوز که چند بار رفتیم یا رستوران کابل افغان رستوران رفتیم در کهون امریکایان ماشاءالله دیدیم که زیاد یک دفعه نان که مزه میکنن خوششون میان باز بعد از اون میاین. مطمئن اول مهم است که مشتری بر اولین بار می بسیار مهم است فرید جان. مثلا خودم میفهمی everything is about reviews نه که ریویو میتن. اونم مهم است که مت آن تایم برشان زود که ویتر یا ویترس بیاد سرور برشان آردرشان بگیره، یک چای مفت بر مردم مثلا یک گلاس چای برشان میارن. این چیزا در فکر مردم میمونه بازموز که ریویو برتن میتن. حالا کل چیز ریویو شده اما چیز با شما میفهمید. اگر ریویو خوب بود موفق میشی. تنوع غذایی هم بسیار مهمه چون به کشور میفهمیم. حالا افغانستان که از رستوران ها میری یک چی غذا نوع غذا رو دارم. مردم همه رو دوست داره. مثلا چی بگم قابلی رو هر جا بری داره، قابلی رو میگیری یا کباب، همین دو چیز مردم زیاد علاقه‌منده. ولی اینجا که هست خیلی مردم هست گوشت نمیخوره. یا گوشت‌های حیوانات مختلف استفاده میکنن، یا بعضی مرغ میخوره، بعضی گوسفند گاو نمیخوره، بعضی گوسفند گاو میخوره دیگر نمیخوره. اگه ترکاری با سبزیجات رستوران ها اینجا من دیدم تنوع غذایی زیاد دارم. بله و هرچی که نان صحی تر می باشه مشتری ها بیشتر شده میره. اگر مردم بخواه کنه نان مکدونالدز و فست فود ها بسیار زیاد است نه. میگم کسایی که هرچی که نان تان صحی تر باشه فایده تان زیادتر می باشه، مشتری تان زیادتر می دیگه. این نظرهای ماست. خودت کدام نظر دیگه اگه داری فرید جان بفرمایید. نه تشکر دیگه. فقط تشکر از خود شما، از برنامه زیبای شما که شما معمولا همیشه میاییم معلومات به تمام افغانای ما چی در خارج چی در داخل امریکا هم اینا به شما به اشتراک میگذاریم به صورت رایگان. و از این نظریات شما استفاده میکنه هر کدوم از ما. ممنون از برنامه خوب شما. شب شما خوش. شما یک جان تشکر فرید جان. با تماس میباشیم. زنده باشید. خدا. خب عزیزا، از که برنامه را تماشا کردن همراه ما، عزیزایی که از طریق فیسبوک میبینن امیال میبینن ماشاءالله تعدادتان زیاد است. یک جان تشکر. یک عزیز ما زمیل مسیج کرده میرن که قیمت ها بلند است و قیمت های اناهایم میبینن اینا را. یک چیز واضح عزیز گل برادر، قیمت ها بلند است مگم یادتان نره که وقتی که شما در جنوب کالیفرنیا خانه میخرین تنها خانه رو نمیخرین، آب و هوا رو میخرین. ما میفهمم بسیار عزیزای ما میل از طرف های نیویورک و ویرجینیا که بسیار یک زمستان سرد تیر کردن و نمو خانه ایشان که همونجا متبالا رفته و نمو بیاده راضی سن که همون خانه خود بفروشن بیاین در اینجا، چرا که اینجا برف و باران کمتر است. و از اون نگاه مثلا اگر حالا نخرین مثلا شما صبر کنین 2 سال 3 سال بعد یک چیز واضح است ریال استیت با مرور زمان انت بالا رفته میره. این ترکایی دیگه. بر صورت نعیم آرزو با خدمت شما عزیزان. تلفن ما از 760 908 3229. عزیزان اگر خوش دارین که خانه داخل مارکت می باشه، خانه که مثلا بیرون از مارکت می باشه، فیکسرز می باشه که در او مثلا 1 لک 1.5 لک 2 لک نفع می باشه، میخواین سرمایه گذاری کنین، ما آماده هستیم که برایتون کمک کنیم و تا این ما کمپانی بازسازی یا ریمادلینگ میشناسم که برایتون کمک کنن با قیمت‌های مجانی و مناسب. مجانی نمیبخشین، مناسب براتون ریمادل کنه خانه را. اونا آماده هستن دیگه. تا هفته آینده از شما خداحافظی میکنیم. شب شما عزیزان خوش. تشکر از توجهتون. شب بخیر.